همچون بخش مسابقه، نوعی نگاه جشنواره امسال کن هم ستاره کم ندارد. نوعی نگاه یا سقطنق و گقد که از سال 1978 به جشنواره فیلم کن اضافه شده، فضایی برای نمایش و رقابت فیلم هایی با درون مایه های متفاوت و تجربه های جدید تر است. فیلم های بخش نوعی نگاه به موازات فیلم های بخش اصلی در کنار کاخ جشنواره به نمایش در میاد و حتی هوای گاه و بیگاه بارونی هم چیزی از صفحه علاقه‌مندان به دیدن این فیلم ها کم نمی کنه. امسال 19 فیلم به بخش نوعی نگاه جشنواره کن راه پیدا کردن. ویم وندرز که سالها پیش با فیلم بهشت بر فراز برلین و پاریس تگزاس منتقدان کن رو مبهوت کرده بود، امسال یکی از چهره های شناخته شده این بخشه. Tous les hommes, quand ils commencent à toucher l'or, ne reviennent plus. وندرز با فیلم نمک زمین به سراغ زندگی و آثار عکاس شهیر برزیلی سباستیو سالگادو رفته است. اما بیشترین کنجکاوی ها در این بخش مربوط به فیلم رایان گوسلینگ بود. گوسلینگ که در سال 2011 با فیلم تحسین شده درایو توانسته بود نگاه ها را به سوی خود جلب کند، در اولین تجربه کارگردانیش نتوانست منتقدان را راضی کند. رودخانه گم شده که در فضای سورئالیستی و خوابگونه تلاش های یک خانواده برای بقا را روایت می کند، در واقع ادای دین گوسلینگ به کارگردانان و فیلم های مورد علاقه اش است. در این بین تأثیر دیوید لینچ و ویندینگ رفن دانمارکی بیش از بقیه به چشم می‌خورد. تماشاگران اولین فیلم گوسلینگ ترجیح می‌دهند تا اطلاع ثانوی او را با همان شمایل راننده خوش‌تیپ و تنهای فیلم درایو به یاد بیاورند. ماتیو آمالریک فرانسوی پس از تجربه موفق فیلم تورنه که جایزه بهترین کارگردانی را در جشنواره کن برایش برمغان آورده بود، این بار رمانی از جورج سیمونون را دستمایه فیلم جدیدش ساخته است. اتاق آبی با تدوینی هوشمندانه از لابلای صحنه‌های بازجویی، عشق بازی و زندگی عادی تلاش می‌کند راز جنایتی هولناک را برملا سازد. اما رمزگشایی این جنایت تنها هدف فیلم ساز نیست. Tu m'en veux, Delphine? Je préfère quand t'es heureux. Je suis plus heureux des hommes. روایت سیال و کارگردانی حساب شده آمالریک تماشاگران را با سویه های پنهان دو شخصیت اصلی فیلم که در جایگاه متهم در دادگاه حاضر شدند آشنا می کند. در بین فیلم های بخش نوعی نگاه، خدای سفید ساخته فیلمسازی از مجارستان به دلیل استفاده از حیوانات به عنوان سیاهی لشکر مورد توجه قرار گرفته است. صحنه هایی از این فیلم با بیش از 200 سگ در خیابان های بوداپست فیلم برداری شده. یکی دیگر از فیلم های حاضر در بخش نوعی نگاه، فیلمی از ونگ چاو، کارگردان چینی است که 8 سال پیش جایزه اصلی همین بخش را از آن خود کرده است. فانتزیا داستان پسری است که سرطان پدرش زندگی خانوادگیشان را از هم پاشانده است. ونگ چاو امیدوار است امسال هم بتواند موفقیت گذشته‌اش را بار دیگر تکرار کند. بخش نوعی نگاه فردا جمعه و یک روز پیش از مراسم اختتامیه جشنواره کن و اهدای نخل طلا به کار خودش پایان میده و برگزیدگانش رو معرفی میکنه. نیلوفر پور ابراهیم، صدای آمریکا، شهر ساحلی کن، جنوب فرانسه.